بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت تمام دوستان گلم، امیدوارم که حال دل همتون خوب باشه. امروز میخوام در مورد معجزه‌ای به نام عسل باهاتون صحبت کنم. عسل بهترین هدیه و عصاره طبیعت است که خداوند در اختیار ما انسانها قرار داده. زنبور برای به دست آوردن عصاره گل چند صد کیلومتر رو پرواز میکنه تا عسلی که ما از اون بهره مند میشیم رو فراهم کنه. زنبور وقتی شهد گل رو میمکه و در معده اضافی خودش ذخیره میکنه، با آنزیم های خاصی به نام اینورتاز مخلوط میکنه تا پهاش و ترکیب اون رو تغییر بده و بعد اونو به دهان زنبور دیگه منتقل میکنه و این روند رو تا زمانی تکرار میکنه که شهد تا حدی هضم بشه و فرایند هیدرولیز اتفاق بیفته و بعد در موم کندوی عسل ذخیره میکنه. کیفیت و خواص دارویی عسل به تنوع گل‌های منطقه‌ای بستگی داره که زنبور از شهد اونها استفاده میکنه. عسل رو حتما باید به صورت خام و غیر پاستوریزه استفاده کنیم، چون در حرارت بیش از 60 درجه متاسفانه خاصیت جادویی و درمانیش رو عسل از دست میده. ترکیبات عسل شامل قندها مثل فروکتوز، گلوکوز، اسیدهای آمینه، ویتامین‌های B، C و E و همچنین شامل مواد معدنی مثل آهن، روی و پتاسیم و همچنین دارای آنتی اکسیدان‌های قوی هستش. عسل طبیعت عسل گرمه و برای درمان بسیاری از بیماری‌های سرد خیلی مفیده. محیط عسل اسیدیه و په‌هاشش حدود 4 هستش. عسل رو دوستان گلم توجه کنید، حتما باید در ظرف‌های دربسته و دور از نور، گرما و رطوبت نگهداری کنیم، چون رطوبت باعث تخمیر و ترش شدن عسل میشه. عسل طبیعی ماندگاری بسیار بالایی داره، حتی میتونیم به مدت چند قرن نگهداری کنیم و اون به خاطر ترکیبات آنتی باکتریال قوی عسل هستش. البته خیلی بهتره که از عسل تازه استفاده کنیم، چون ممکنه آنزیم‌های موجود در عسل بعد از 2 سال متاسفانه از بین بره. دوستان گلم، طعم، رنگ و بوی عسل به نوع گل استفاده شده توسط زنبور عسل بستگی داره. بهترین راه تشخیص عسل طبیعی از عسل مصنوعی فقط آزمایشگاه عسل هستش. شکرک یا رشد شدن عسل طبیعیه و میزان فروکتوز عسل بستگی داره و نشانه سلامتی و طبیعی بودن عسل هستش. میتونیم از عسل به صورت خوراکی و موضعی استفاده کنیم. عسل برای بهبود بسیاری از بیماری‌های جسمی و روحی مفیده، مثل بیماری‌های گوارشی و معده، مشکلات دستگاه عصبی، بهبود آلرژی، آسم و سل، مقابله با انواع عفونت‌ها، زخم‌ها و سوختگی‌ها، تقویت دستگاه ایمنی بدن و ضد سرطان بسیار قوی هستش. عسل بهبود دیابت، مخصوصا دیابت نوع 2، تقویت حافظه، تقویت انرژی بدن، درمان ناراحتی‌های چشم، رفع کمخوابی و بیخوابی مخصوصا برای کودکان، مفید برای چین و چروک پوست، خشکی پوست، آلودگی پوست، سفید کننده و آفتاب سوختگی رو حتما درمان میکنه، درمان سرماخوردگی و آنفولانزا و همچنین ضد التهاب و ضد باکتری یا آنتی باکتریال هستش و کاهنده سطح کلسترول خون هستش، چون عسل نه چربی و نه کلسترول داخلش هستش. و عسل برای مهار میکروب اچ پایلوری داخل معده که عامل اصلی زخم معده هم هست بسیار مفیده و همچنین میتونیم برای درمان اسهال، یبوست و نفخ معده هم از عسل استفاده کنیم. استفاده موضعی از عسل برای درمان زخم، برای درمان زخم‌های باز، درمان سوختگی، بیماری‌های پوستی، درمان آکنه‌ای که در اثر عفونت‌های باکتریایی به وجود آمده بسیار
حائز اهمیت هستش. ترکیب عسل با هر ماده غذایی دیگه برای درمان خاصیت درمانی این ترکیب رو چند برابر میکنه. مثلا خوردن ترکیب پیاز و عسل بسیار خلطاوره و سرفه زیاد رو درمون میکنه و برای درمون التهاب لوزه کمک مؤثری هستش. و یا به طور مثال ترکیب سیاهدونه و عسل یا همون دوسین برای تقویت سیستم ایمنی بدن، دفع سنگ کلیه و دفع مثانه، درمان کیست تخمدان خانم ها، درمان ناباروری آقایون، درمان کبد چرب و درمان اعتیاد رو میتونیم از ترکیب سیاهدونه و عسل به دست بیاریم. البته مصرف بیش از اندازه عسل و یا کسانی که متاسفانه به عسل آلرژی دارن مضرات احتمالی عسل رو تشکیل میدن و مصرف عسل برای کودکان زیر 2 سال به دلیل احتمال وجود سمی به نام بوتولینوم خطرناک هستش. دوستان گلم توجه داشته باشین، عسل جایگزین بسیار بسیار خوبی برای شکر هستش، چون اشتیاق قند رو در مغزمون متوقف میکنه و به کاهش وزن کمک شایانی انجام میده. کسانی که افت فشار خون دارن، افت قند خون دارن، سرد مزاجن یا سردی گوارش دارن، لکنت زبان، فراموشی زودرس دارن یا افسردگی دارن، حتما باید از عسل استفاده کنن. و نکته آخر اینکه عسل برای سلامت قلب، استحکام مایچه‌ها و درمان انواع سرطان‌ها بسیار بسیار مفید هستش. امیدوارم که تونسته باشم اطلاعات مفیدی رو در مورد عسل براتون گفته باشم. لطفاً منو سابسکرایب کنین و زنگوله رو هم بزنین تا نکات دیگه‌ای رو براتون به اشتراک بذارم. به امید دیدار و خدا نگهدار.